وقتی دروازه‌بان اخراج میشه و هیچ کسی نیست، یک قهرمان باید قدم جلو بذاره، حتی اگه اون قهرمان یک مهاجم باشه. کایل واکر، دروازه‌بان قهرمان لیگ قهرمانان 2019 من سیتی مقابل آتلانتا. ادرسون مصدوم شد، براوو اخراج و واکر با دستکش وارد زمین شد. حتی یک سیف هم داشت. گواردیولا فقط نگاه میکرد. جان تری، مدافعی که جان داد. سال 2006 پیتر شک مصدوم میشه. کارلو کوچینی هم رفت بیمارستان و جان تری دستکش پوشید و رفت تو دروازه. یک کاپیتان واقعی. ریو فردیناند، کابوس اف ای کاپ 2008 فندرسار و کوشچاک مصدوم شدن و فردیناند رفت دروازه. نتیجه پنالتی شد ولی گل خورد و حذف شدن. Thank you. هری کین، مهاجمی با قلب دروازه‌بان. در سال 2014 دروازه‌بان تاتنهام اخراج شد و کین تصمیم گرفت شانسش رو امتحان کنه. حمله رو ول کرد، رفت دفاع از دروازه. دنی آلوز، دروازه‌بان غیر رسمی پاریس. در یک بازی عجیب آلوز رفت دروازه. چرا که نه، با لبخند همیشگی شوت‌ها رو با سبک خاص خودش دفع کرد. اولیویه ژیرو، دروازه‌بان خوش استایل. ژیرو بیشتر برای قیافه‌اش در دروازه ایستاد تا واکنش، اما صادقانه. ما همه همچین دروازه‌بانی می‌خوایم. فوتبال پر از لحظات غیر قابل پیش بینیه، اما یک چیز مشخصه. هیچ وقت فکر نکن یک مهاجم نمیتونه گلر بشه. لایک کن، سابسکرایب یادت نره و نظرتو بنویس. کدوم بازیکن از همه دروازه‌بان بهتری بود؟